برای همین من در اینترنت دیدم خدا برکت دنیا و آخرت یاد رحیم جانا، شرف جانا، بیگی جانا، برادر ما محمد که اینها یک کارنمایی نشان دادن. خدا از این دولت شون زیاد کنه. همین پول هم زیب همینها دارد. در دست همینها باشد که آمده هم کشورشون آباد کردیستند، هم در داخل شهر، هم در منطقه هایی که زندگی میکنند. این قدر راه هایی که اینا ساختیستند، این قدر آدم هایی که در کرانتین بودن در روسیه، این طرف مواد خوراکت آن دادیستند، این طرف پولی نختت آن دادیستند. و من دوست می داشتم که نام های اینها را ما بگیریم در اونجا درخشان دعا کنیم. برادرای ما را بینیم، اویله صاحبوف ها در تاجیکستان چقدر مثال قطاره های زیاد از دارو، از مواد خوراک مردم تامین کردن. الله برکت دنیا و آخرت چون کرد. اینا را ما در دعاها ما مقصد یاد کنیم که روزهای سخت دست مردم ها گرفتن. دادرای ما بهرام جان که در چیتا است، دادر ما دوران جان در ایرکوتسک است، هم در داخل کشور هم در همون منطقه ها چقدر دست مردم ها گرفتن. برادر ما میرزابای در ایرکوتسک، ما از شنیدگی هامون میگیم که در اونجا هم دست مردم ها گرفتن. در این منطقه که زندگی میکنن در اینجا هم اینقدر یاردم های زیاد روان کردن. برادرای ما حاجی اسمت الله، حاجی سعد الله که ما خودمون شاهدیم چقدر یاردم در روسیه، چقدر یاردم در مثال منطقه های زندگی میکردگیشان دست مردم ها گرفتن. این اول نفرهای هستند که اگه من اینها را میشناسم میدانم، با نفرهای هست که من نمیدانمشان، لیکن در حقشان دعای خیر میکنم. خدا برکت دنیا و آخرتشان کرد. انا برادران عزیز و گرامی، ما همیشه وقتی که در حق یک نفر میخوایم دعا میکنیم، میلش دعا کنیم و هم برادر مسلمانی ما هست. ما به هیچ برادر مسلمان نفرت نداریم، لیکن در دعاها این نفرهایی که من گفتم یا باید در مد اول بیستن. اگر شما از جهت دینی گوین اینها هم در دین یگان کمی ندارن و اگر از جهت مقصد نزدیکی گوین اینها تاجیکای ما و شما هستند، از مردم ما و شما هستند. برای همین برادران عزیز و گرامی، باز با اولی سخنم برمیگردیم که ما در حق جمعی برادرایی که مؤمن، خواهرایی که مؤمنه هستند ما همیشه دعا گوییم. ولی من شخصا همیشه در حق سید مومن رحیم دعا میکنم که خدا رحمت و مغفرتش کند که هم بنده خوبی خدا بود و هم نامبردار این ملت بود. و این باقی که حاضر من میگم همه اینا در قید حیاتن. خدا عمر درازشون کرد. خدای مهربان در همه نوع ورزشی که هستن دست بالا باشن و خداوند در برابر این توفیقاشون هم رفیق کنن. همیشه نامبرداری هم دینشان باشن هم ملتشان باشن. و مصلحت منم به همه شما برادرها این است که همون چقدر محبوبیت به کسی دارین، با این نفرها باید محبوبیت شما زیاد باشد. ایدستان آمدگی را مالی دارین کمکشون کنین، ندارین دست درخشان دعا کنین. الهی مهربان خاتمه هممون به خیر و ایمان هامون با سلامت نگه دارد. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران در کانال ما ابونه شوید، لایک رو ضیع کنید و ویدیو رو حتما با دوستانتون روان کنید.